سلام خانم. ایوا سلام. آقای دکتر تشریف دارن؟ اومدین ایشون رو ببینی؟ بله دیگه، میشه برم داخل؟ ببینیم واقعا این کارا لازم نیست. یعنی چی؟ ببینیم منظورم اینه که به جای اینکه پولاتونو برین هی خرج مشاوره کنین، میتونین پس انداز کنین واسه زندگی آیندهتون. میشه واضح تر بگی؟ بله، ببینین احتمالاً همسر آینده شما که حاضر نیست با پدر مادرتون یه جا زندگی کنه از الان گفته باشم. بعدش هم یه منوی 5 تایی با بره سر میز، اونم تو سالن ماه طلایی که دیگه هیچی، حالا هی برین خرجای بیخودی بکنی. خانم اسکی شما حالت خوب نیستا؟ حالم خوب نیست، حالم چقدر بده، وای فشارم افتاده پایی، تب دارم، چپ شده. من نشستم خانم. بله، الان حالم بهتره؟ بهتری؟ خب خدا رو شکر. ببینین لطفا شما همینجوری که منتظر هستین این فرم مخصوص بیمار رو هم پر کنین. خانم چون اقعا خط خطیه؟ وای چقدر شما ایراد میگیرین. تعریف شما از خوشبختی چیستم پر کنم؟ بله آقای دکتر اون سوال خیلی حساسن. آیا مادر خواهرتون ایرادگیر و قرقرو هستن هم دکتر افشار میخواد بدونه؟ ای وای چقدر سوال میکنه، لابد میخوام بدونن دیگه. خانم من دوتا رنگ دوست دارم، هر دوتاش هم بنویسن. بله چیا هستن؟ بنفش و صورتی. بله شما لطف کنی صورتی رو بنویسی. در ضمن ماه تولدتون هم بنویسی مرداد. مرده مرداد خیلی مردای خوبی هستن، با اردیبهشتی هم خیلی سازگارن. کم شیرین دیگه. آره قربونت، رژیمم. یه روز باید قرار بذاریم خانوادگی دور هم جمع شیم. بله چرا که نه. تمرینات رو انجام میدی یا نه؟ مو به مو دکتر انجام میدم. آفرین آفرین. چیزی شده؟ فکر میکنید دکتر کارمون درست بوده؟ خودت چی فکر میکنی؟ نمیدونم، صبح باش صحبت کردم دلم هوری ریخت. مرد مهربونیه. چرا برنگشتی پیشش؟ احساس میکنم فاصله سنی من و دکتر فرزانه خیلی زیاده، همدیگر رو نمیتونیم خوب درک کنیم. آفرین، دقیقاً زدی به هدف. تو برای بیان احساساتت به کسی نیاز داری که تک تک حرفاتو درک کنه. آخه من چند وقت آخه دیگه نداره. تو بین من و دکتر فرزانه کیو انتخاب کردی؟ معلومه شما رو دکتر. بسیار خوب، پس ازت خواهش میکنم که دکتر فرزانه رو از ذهنت پاک کنی. خواهش دیگه که دارم اینه که دیگه اسمش هم جلوی من نیاری. باشه؟ چشم دکتر جون. چای تو بخور سرد شد. سعی کن تمریناتت هم جدی بگیری. باشه؟ ببین خواهرش میگه چند روزه که میاد اینجا دیگه اصلا هوش و حواس واسش نمونده. نه از نظر قیافه که خب من سرترم، ولی استخون بندیش یکم از من درشتره. الان اومده رفته تو اتاق پیش آقای دکتر. نه اون اصلا هیچی به روی خودش نیاورد، من دیگه چیزی نگفت. فدات شه. خیلی خوب باشه، قربونت، خدافظ. سلام. سلام. من دکتر فرزانه هستم، دوست آقای دکتر. واقعا چقدر با هم صمیمی هستین؟ خیلی. تازه امروز صمیمی‌ترم میشم. آها یعنی انقدر صمیمی هستین که هر حرفی شما بزنین ایشون گوش کنن؟ بستگی داره به اینکه چی باشه. خب مثلا راجع به 4 ماه حقوق یه نفری. 4 ماه حقوق؟ بله ببخشید. بفرمایید. خانم شیرزاد، من آقای خیری میخواییم بریم کافی شاپ. مریضای دیگر رو کنسل کنید خانم. آقای دکتر شما مریض ندارین که، فقط دوستتون جناب آقای دکتر فرزانه تشریف آوردن. چی؟ وای فرزانه اینجا چی کار میکنه؟ خیلی خوب خیلی خوب خیلی خوب. ببینید خانم شیرزاد، سعی کنید خونسرد باشید. چی شده؟ یه جوری که متوجه نشه، ببینید فهمیده که دارین با من حرف میزنید. یه لحظه، اگه گفتی من دارم با کی حرف میزنم؟ نمیدونم.
نمیدونه. خیلی خوب، بدون اینکه جلب توجه کنید خیلی طبیعی و راحت گوشی رو بذارید و بگه بهونه ای بیاین داخل خانم. من یه چایی برای آقای دکتر ببرم بگم که شما اومدین، خیلی طبیعی و راحت. ببینم مشکوک نشد. نه من خیلی طبیعی به هوای چایی آوردن اومدم تو. این طبیعیه؟ این چای آوردن طبیعیه؟ خاک تو سرم، راست میگی، قند یادم رفت، شک میکنم. کجا داری میری خانم؟ نشین داره. ببین باید تمرکز کنم. خب باشه، من ورش میدارم، میبرمش کافی شاپ یا چه میدونم، ورش میدارم میبرمش تا دم در ماشین راهنماییش میکنم که بره. خب شما از اینجا خارج شو، کارو از این خرابتر نکن. بذار من برم بیرون همه چی رو بهش بگم. آدم بی منطقی که نیست، دلایلمو بشنو و همه چی رو قبول میکنه. حالا من الکی وسط نکشین. کی با شما کار داره؟ آقای خیری بازی دیگه تموم شد آقا، من از حرفای خواهرتون همه چیزو فهمیدم. چی؟ من خواهر ندارم. ایوا، پس این خانومی که به بهانه وقت مشاوره زنگ میزد با من آشنا بشه خواهر کی بود؟ من چه میدونم. وای، حتما از طرف دکتر فرزانه زنگ زدن. وای خاک عالم، چه دور زمونه شده، از سن و سالش هم خجالت نمیکشه. حالا واقعا دکتره؟ وای اون همه چیزو فهمیده، حتما اومده اینجا آبروریزی کنه. ای وای بدبخت شده، اونو چیکار کنی؟ خون سرد باش، بالاخره باید یه فکری بکنیم دیگه. صبر کن ببینم چیکار میتونیم بکنیم. چی رو صبر کن؟ اگه ما رو با هم بگیره میدونی چی میشه؟ خیلی خب من فکر میکنم دیگه واقعا اینو باید یه جایی قایمش کنیم، اینطوری نمیشه دیگه. تمامش کن دکتر، تو منو با وعده وعیدات کشونی تو مطبت، حالا هم یه مثل یه مرد وایسو جلوی دکتر فرزانه بگو که من آوردمش. چه خبرته؟ صدا جا میشنوه؟ گوش کن، تو این قضیه فقط من مقصر نیستم. مگه تو مطب دکتر فرزانه تو نبودی که کارت منو میخواستی ها؟ مگه خود تو نبودی که برگشتی گفتی فرزانه دیگه برام پیر شده؟ نگفتی؟ نمیتونی گوش نمیتونی بزنی زیرش. حواستو جمع کن، الان فرزانه منو تو رو به چشمه خائن داره نگاه میکنه، پس پا پس نمیکشی، مفهومه؟ خانم شیرزاد. آقای دکتر، من اینو یه جایی قایمش میکنم، شما چش بذارم. دبیزی جرمان خانم شیرزاد، چی کار داری میکنی؟ آه چش نذارم، بالا بلندی، گلیا پوچ. خانم شیرزاد، خانم شیرزاد. بله. شما برید یه جوری دکتر رو سرگرمش کنید، همین. یه خود من دیگه روم نمیشه برم بیرون. خانم وقت نداریم، بفرمایید. بفرمایید. ببین باید یه جوری وقت نداریم، یه جایی باید قایمت کنم. سب کن، آروم باش، آروم باش. خانم شیرزاد به فرزانه بگید بیا تو. بله بله. ای بابا، آقای دکتر فرزانه انقدر تربیت داشته باشین. خانم بفرمایید. فرزانه بیا برو تو. آقای دکتر بفرمایید لطفا.